خودش برسون. بسم الله الرحمن الرحیم. یک سلام مشتی و ناب به شما فرزندان ایران. اما اجازه بدین من توی این قسمت از برنامه یادی بکنم از مرحوم رضا صفدری که دو روز واقعا من نمیدونم به طرز وحشتناکی جلوی چشم منه، اصلا هر جایی که میرم واقعا هی به تصویر رضا میاد تو ذهنم، اصلا ناخودآگاه واقعا احساس کردم وظیفه‌ام هست که یادی بکنیم از مرحوم رضا صفدری، براش فاتحه‌ای بدین، یادش رو گرامی می‌داریم. و یک چیز اتفاق عجیبی که آقای حسین خانی امروز من گوشزد کردن این بود که دقیقاً رضا 6 ماه پیش جانم، این مرحوم رضا صفدری عزیز هست که متاسفانه بله کوچ کرد و رفت. نکته عجیبی که آقای حسین خانی من اشاره کردن تقریبا 6 ماه پیش، دقیقاً تو روز بازی استقلال و پرسپولیس مرحوم رضا صفدری فوت کرد و ناخودآگاه من که نمیدونستم، من اصلا نمیدونستم زمان جدول فوتبال کی هست چی جوریه، و ناخودآگاه امروز ما داریم ازش یاد میکنیم که دقیقاً فوتبال استقلال و پرسپولیس هست. از شما چیزی پیش ما به جای مانده است که شب و روز شما را به یاد ما می آورد. فرزاد جان، این نوروز 90 و اجرای سال طویل یه اتفاق بود، یه حادثه بود برای من. انشالله که برای شما هم حادثه و اتفاق خوبی بوده باشه. سلام. آه که چقدر جای رضا صفدری دوست داشتنی و خنده های مهربانش در این روزها و در کنار نادر سلیمانی خالی است. روحش شاد و یادش گرامی. یکی از اتفاقاتی که تیم گلخانه رو خیلی به هم می‌ریزه، متاسفانه فاجعه از دست دادن رضا صفدری، هنرمند و مجری بسیار دوست داشتنی اون بود که متاسفانه هنوز که هنوز خیلیامون نتونستیم باهاش کنار بیایم. رضا صفدری یکی از اون شخصیت‌های بسیار دوست داشتنی و مهربان بود که واقعا خدا بیامرزتش. یادش گرامی، روی صفحمون عکسش هست. خدا بیامرزتش. من خیلی با رضا دوست بودم و آخرین برنامه آخر... که رضا دقیقاً همینجا بودیم. بله من مهمون برنامهش بودم. خدا بیا سال دیگه تو اجرا نمی‌کنی؟ می‌کنی؟ معلومی با خودت. آره ان شاءالله هستیم. آره نمی‌ذاره ما حرف بزنیم. اصلا عمون تریبون گرفت. ان شاءالله که سال خوبی داشته باشید. همتون از راه دور دوستان عزیز، اونایی که کار ما رو دیدید میبوسم و ممنونتونم که زحمت کشیدید. خب تشکر می‌کنم از همه همکاران اون که در پخش هستن. چی میگی آقای مجد؟ چرا پیس پیس میکنی شما واسه دابا؟ خب با هم دیگه بگیم عیدتون مبارک باشه. هم دو خرچت بخونم. بخون بخون شو هر چی دلت میخواد. چرا اینجوری میکنه آقا؟ قرن 20 اینجوری اینجوری آقا. تا سال دیگه من باد قرن، تا سال دیگه باد قرن 2011 عیدتون. خیلی لطف کردی، خیلی ممنون، خیلی متشکرم. برنامه سال تحویل نیا کنین. آ من احتمالاً با دوستان دیگه شاید شبکه یک باشیم. مخلص شما هم هستیم که تا این لحظه آقا کسی از برام نگفتاد. وقت داریم بفهمیم. بگید برخیز دلا که دل به دلدار دهیم، جان را به جمال آن خریدار دهیم. این جان و دل و دیده پی دیدن اوست، جان و دل و دیده را به دیدار دهیم. دل روشنی دارم ای عشق، صدایم کن از هر کجا میتوانی. عشقو چجوری تعریف میکنی؟ خدا اکثرم هم زمینی هم بله هم الهی. عشق به نظرم اینه که آدم خوب بودن رو برای دیگران بخواد، نه برای خودش. عاشق شدین تا الان؟ بله زیاد. به چه چیزایی میتونم بپرسم؟ علی آقا تا الان عاشق شدین؟ بله. کی؟ چه موقع؟ والا روزی که فوتبال شروع کردم عاشق فوتبال شدم. فقط عاشق فوتبال؟ چقدر میدونن، چقدر واقفن، چقدر آگاهن که برای اون بچه پا برهنه‌ای که توی جنوب شهر با توپ پلاستیکی بازی میکنه توی خیابونا، چقدر اینا خودشون مطلعن که الگو هستن. مهربانی را بیاموزی، مهربانی را بیاموزی، مهربانی را بیاموزی. خود خودمون باشیم، به اصلمون نزدیکتر باشیم،
مطمئنن شاید برای مردم جذاب باشه، به شرطی که اصلمونو خود واقعیمون هم درست سایی باشه. شما که صد در نه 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 فرض محاله شما. آره فرض محاله بفهمم. نه اصلا جلوتر از سال نه. فقط من دوست ندارم که سال 90 برای هیچ کس از جمله من که حالا هنرمند نیستم، هیچ حادثه هیچ اتفاقی نیفته و هممون 100 سال زنده باشیم، همه هنرمندا زنده باشن و ان شاء الله بتونن در خدمت مردم باشن. سال 90 چون اونایی که ان شاء الله هر کسی هر نیت خیری داره، هر آرزوی خوبی داره، در سال جدید براش برآورده بشه، سال پیش رو سال بسیار خوبی باشه و انشالله نیتمون و عملمون 100% یکی باشه با هم دیگه. چون وقت کمه شما بفرمایید. مبارک باشه، سال نو به شما مبارک باشه، همه روزتون سال نو باشه انشالله. انشالله که مبارک باشه این تبریک بر شما باقی بمونه. انشالله مبارک باشه آقا، مبارک باشه، زنده باشی. ما به اقوام هم تبریک بگیم. انشالله که روزی برسه که هیچ ایرانی دیگه هیچ آرزویی نداشته باشه، همه به آرزوشون برسن. یا علی و خدا. به امید بهترین ها خدا نگهدار. خدایا هر کسی رو به احسن الحال